дуруд шунавандагони азиз, шарҳи таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабар мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 10 феврали 2020 сол аст. субҳи имрӯз 10 феврал ҳавопаймои чартерии ширкати Somon Air аз душанбе ба Чин парвоз кард то шаҳрвандони Тоҷикистонро аз шаҳри Вуҳани музофоти Ҳубей, минтақае ки тоҷвиру сарзад ба Тоҷикистон баргардонад. иттилоъ дода мешавад ки ҳавопаймо барои тоҷикон дар асоси дастурҳои президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон фиристода шудааст. ҳавопайморо кормандони тиб ва мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ҳамроҳӣ хоҳанд кард. طبق اطلاع سفارت جمهوری تاجیکستان در جمهوری مردمی چین تا به حالت 8 فوریه در شهر ووهان 54 شهروند تاجیکستان ثبت شدند که به وطن برگردانیده می شوند. در هواپیمای سومون ایر که پرواز چارتری انجام داده می شود، شهروندان تاجیکستان را از شهر ووهان برمیگرداند. یک مقدار مواد داروباری و دیگر لوازمات طبی همچون کمک بشردوستانه انتقال داده شد که این کمک بشردوستانه از نام حکومت جمهوری تاجیکستان به جانب چین در شهر ووهان داده خواهد شد. یک شهروند تاجیکستان بنا به کوشش برآوردن تقریبا 3000 نقاب‌های طبی در فرودگاه بین‌المللی شهر قزان روسیه بازداشت شده است. در این باره به تاتارینفو از خدمات مطبوعاتی خدمات گمرک جمهوری تاتارستان فدراسیون روسیه خبر دادند. در خبر گفته می شود که کارمندان مقامات گمرک یک شهروند تاجیکستان را هنگام عبور کردن دالان سبز برای وارد شدن به هواپیما جهت پرواز به دوشنبه بازداشتند. در باوجه او 9215 نقاب‌های طبی و یک مقدار موادهای طبی که در بخش دندانپزشکی استفاده می‌شوند دریافت کردند. صاحب باغاج که مرد 41 ساله شهروند تاجیکستان بوده است، هنگام بازپرسی ابراز داشته است که او تنها خواهش یک نفر دیگر را اجرا کرده باغاج مذکور را باید تا به دوشنبه میرساند و بس. در خصوص پر کردن دکلاراسیون موادهای طبی نیز آن نفر اظهار بیخبری کرده است. همه مالها مصادره کرده شده برای تشخیص طبی فرستاده شده در نسبت مسافر خطسیر دوشنبه کزن که شهروند 41 ساله تاجیکستان می باشد پرونده حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده است که اکنون او را با قرار دادگاه جریمه انتظار است. شرح تحولات تاجیکستان و جهان را در نشر این ساعته برنامه اطلاعاتی خبر مستقیما روی موج رادیو مهاجر شنیده ایستاده‌اید. حکومت تاجیکستان لایحه بلند برداشتن تعرفه‌های خدمت‌رسانی در شهرها و منطقه‌های جمهوری را بررسی کرده ایستاده است. در این باره معاون دیرکتور کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمونالی بختیار سفرزاده ابراز داشته است. بلندبرداری نرخ خدمت‌رسانی‌های خواجگی کمونالی در شهرهای دوشنبه و خوجند در نظر نیست. احتمال می رود که تعرفه‌ها برای خدمت‌رسانی‌های کمونالی در شهرها و منطقه‌های کشور افزایش یابند. عین زمان حکومت و خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان لایحه موافق را برای بلند برداشتن تعرفه‌ها بررسی می‌کنند. ابراز داشته است مسئولان کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی و کمونالی در نشست مطبوعاتی با خبرنگاران. در این ضمن مسئولان مهلت مشخص بلند برداشتن تعرفه‌های خدمت‌رسانی را نامبر نکردند، ولی قید کرده شده است که قرار نهایی را در این سمت حکومت مملکت قبول خواهد کرد. طبق معلومات ها الحال 58% اهالی دهات و 86% اهالی مرکزهای شهر و ناحیه‌های تاجیکستان با آب نوشاکی تامین هستند. یادآور می‌شویم که ماه اکتبر سال 2018 در شهر دوشنبه نیز تعرفه‌ها برای آب نوشاکی برای اهالی به طور نظررس بالا رفته بود. خبرهای روز را مستقیما میشنوید. شماره جایهای بودجوی برای دانشجویان خارجی در دانشگاه‌های روسیه
هر سال افزایش می‌یابد که امسال نیز این تدبیر استثنا نخواهد شد، گفته است وزیر علم و تحصیلات عالی روسیه والری فالکوف. طبق معلومات وزارت علم و تحصیلات عالی روسیه، دانشگاه‌ها در اساس برنامه تعلیمی شهروندان خارجی در روسیه با پیشنهاد یک قطار برنامه‌های رقابتی تعلیمی دقت دانشجویان، عنوانجویان و ماگسترانتان را علاقه جلب کردند که در نظر است امسال جایهای بودجوی تحصیلی برای خارجیان نسبت به سال‌های پیش زیادتر جدا گردد. در روسیه برابر دیگر شهروندان کشورهای دنیا، دانشجویان از تاجیکستان نیز زیاد تحصیل می‌کنند که یک قسم آنها در بخش‌های بودجوی و قسم دیگر در اساس شرطنامه با پرداخت مبلغ تحصیل خود را ادامه داده ایستادند. با وجود این همه، دانشگاه‌های روسیه باید زمینه مادی و تکنیکی خود را از قبیل شهرک‌ها و خوابگاه‌های دانشجویان زودتر بنیاد کنند، چون همه آن دانشجویان خارجی که بهره تحصیل می‌آیند یقیناً به خوابگاه زمانوی معاصر بهره زندگی نیاز دارند، گفته است وزیر علم و تحصیلات عالی روسیه والری فالکوف به خبرگزاری ریا نووستی. یادرس می‌شویم که چند قبل پرزیدنت فدراسیون روسیه ولادیمیر پوتین قانون درباره به کار قبول کردن دانشجویان خارجی را به اجازه مخصوص در فدراسیون روسیه به امضا رسانید. طبق تغییر و علاوه‌ها به قانون درباره مقام حقوقی شهروندان خارجی در روسیه، اکنون دانشجویان خارجی تحصیل روزانه می‌توانند بدون گرفتن اجازه‌نامه دخلدار در فدراسیون روسیه کار کنند. خبرهای روز را مستقیما ادامه می‌دهیم. وزارت کارهای داخلی جمهوری قرقیزستان خبر می‌دهد که مقدار رکوردی گردش غیرقانونی مواد مخدر را بازداشت نموده است. طبق اطلاع مرکز مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی، خدمات نظارت مواد مخدر جمهوری قرقیزستان یک شبکه بین‌المللی قاچاق مواد مخدر را کشف و مصادره کرده است. گفته می‌شود که در نتیجه گذرانیدن چاره‌بینی‌های فوری جستجویی در ولایت جلال آباد، مقامات حفظ حقوق جمهوری قرقیزستان 274 کیلو مواد مخدر نوع حشیش و 3.5 کیلو ماده‌های سخت تاثیر متامفتامین را مصادره کردند. همچنین در نتیجه گذرانیدن عملیات دیگر مقامات صلاحیت‌دار جمهوری قرقیزستان در ناحیه توکتوگل همین کشور باز یک گروه جنایتی قاچاقبر به دست افتاده است که از آنها 87 کیلوگرم حشیش و 17 کیلوگرم کانابیس دریافت و مصادره کرده شده است. اوید حالت‌های مذکور، مقامات تفتیشاتی جمهوری قرقیزستان پرونده جنایی آغاز نموده در این ضمن تفتیش ادامه دارد. دو شهروند تاجیکستان در نتیجه یک مناقشه عمومی در ولایت مسکو روسیه در حالت وزنینی بستری بیمارستان گردیدند. گفته می شود که حمله و زناشویی به ترتیبی با اشتراک شهروندان تاجیکستان نیمه شب در نزدیکی قهوه‌خانه زویازچکا در سرگیف پسد ولایت مسکو رخ داده است. شبکه تلویزیونی 360 روسیه از قول منبع‌های خود در سرایست وزارت کارهای داخلی روسیه واید به ولایت مسکو می نویسد که زناشویی در قهوه‌خانه زویازچکا از گفته‌های لفظی شروع شده تا به زناشویی و استفاده از سلاح پنیماتیکی و تشویشان آورده رسانیده است. روزنامه کامسomolskaya правда می نویسد که در مناقشه ساکنان محلی و دو شهروند تاجیکستان دست دارند که نتیجه آن بستری گردیدن هر دو شهروند تاجیکستان با زخم‌های عمیق از آلات‌های خلنده و برنده در بدن بستری بیمارخانه گردیدند. خدمات مطبوعاتی سرایست وزارت کارهای داخلی فدراسیون روسیه اوید به ولایت مسکو حادثه زناشویی ساکنان محلی را با شهروندان تاجیکستان تصدیق کردند. کارمندان پلیس این دلیل را تفتیش می‌کنند و اینچنین طرف‌های مناقشه را معین خواهند کرد. در اساس مواد جمع‌آوری شده قرار مرافعه‌ای قبول کرده خواهد شد. آمده است در اطلاعیه دفتر مطبوعاتی پلیس ولایت مسکو. سامعین ارجمند، در آخر نشر خبری یک اعلان نیز داریم. شام جمعه 14 فوریه ساعت 18 به وقت مسکو در استودیو مرکزی رادیو موجر پخش مستقیم برنامه حقوق شما با اشتراک حقوق شناسان ساحه موجر دایر می‌گردد. شما می‌توانید سوال‌های خود را وابسته به حالت گرفتن منزل اقامتی بود باش در قلمرو فدراسیون روسیه به رسمیت درآوری حجت‌ها طبق طلبات قانونگذاری مهنت به کار درآمدن و از کار خارج گشتن
گرفتن مزد مهنت از کارفرما و یا کاردهنده، حمایت خود در مقامات سودی، مناسبت با پلیس هنگام واخوردن و یا مراجعت و گذشتن خط سرحدی دولتی به رادیو مهاجر طریق SMS پیامک در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، ایمو، کانتاکت و یا در واتساپ با شماره 8965 151 04 10 8967 111 56 46 سوال خود را بفرستید و یا در جریان برنامه که با پخش مستقیم دایر می‌گردد زنگ زده با سوال‌های خود جواب‌های مشخص گیرید. فراموش نسازید پخش مستقیم برنامه حقوق شما شام جمعه 14 فوریه ساعت 18 به وقت مسکو دایر می‌گردد. شرح آخرین تحولات تاجیکستان و جهان را در این روز از شبکه خبری رادیوی مهاجر شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند. ما را همراهی کنید.